سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. توی این ویدیو میخوایم این زیرلیوانی خوشگل رو با همدیگه ببافیم که وقتی که این زیرلیوانی جمع میشه میتونید به عنوان یه دسته گل هم برای دکور میزتون استفاده کنید. به این شکل. و میتونید به عنوان ریسه پرده هم استفاده کنید. شما این حاشیه گل رو که یاد بگیرید که میتونید برای بافت هر چیزی براش استفاده کنید. رومیزی، فرشینه و حتی اشارپ با این حاشیه گل میتونید دورش رو تزیین کنید که هم موقع استفاده زیبا هست، هم وقتی که جمع میشه یه دسته گل خوشگل به شما میده. و اینجا من توی آموزش این قسمت رو با بافت پاپکورنی بهتون نشون دادم، ولی میتونید با بافت حبابی هم ببافید. مثل این ریسه‌ای که اینجا بافتم، آموزش این ریسه هم داخل کانال هست، میتونید ببینید که به چه صورت با بافت حبابی بافته میشه. و اگر هم خواستین سبد دسته گلتون رو بافتنی داشته باشین، آموزش این سبد هم توی آموزش بافت این زیرلیوانی بهتون آموزش دادم. این هم یه زیرلیوانی دیگه است که حاشیه گل متفاوتی داره که با جمع کردن این هم شما میتونید دسته گل داشته باشین که هم میزتون زیبا میشه، هم زیرلیوانی ازش میتونید استفاده کنید. امیدوارم که این آموزش رو دوست داشته باشیم. بریم که با هم دیگه ببافیمش. برای شروع میخوایم یک حلقه جادویی بزنیم. به این صورت نخ رو ضربه دری روی هم قرار میدیم، با این انگشتمون نگه می‌داریم که یک حلقه ایجاد میشه. قلاب رو میبریم داخل حلقه، نخ میگیریم میاریم بیرون و یه دونه زنجیره میزنیم. توی رج اول ما باید 12 تا پای بلند آخر حلقه جادویی داشته باشیم که ما بینشون یه دونه زنجیره میخوره. خب اینجا من 3 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند. از قبل همینجا یه دونه زنجیره زده بودیم که در مجموع میشه 4 تا زنجیره که 3 تاش برای پایه بلند اولمون حساب میشه، یه دونه هم برای زنجیره مابین پایه ها. و بعد داخل حلقه جادویی باید پایه بلند ببافیم که این میشه پایه بلند دوممون. یه دونه هم زنجیره، دوباره پایه بلند سوم، یه دونه زنجیره میزنیم، پایه بلند چهارم، یه دونه زنجیره و به همین ترتیب این بافت رو تکرار میکنیم تا ما باید 12 تا پایه بلند داشته باشیم که ما بینشون یه دونه زنجیره میخوره. 12 تا پایه رو که بافتیم این نخ رو محکم میکشیم تا کارمون جمع بشه. حالا میایم توی سومین زنجیره که اول رج زدیم، اینجا 1 2 و 3، سومین زنجیره که اول رج زدیم بس میزنیم یا پایه شلال میزنیم، نخ میگیریم، از این دوتا ردش میکنیم، از روی حلقه به قلاب هم ردش میکنیم و رج 2 بسته میشه. چون من میخوام رج دوم رو با یه رنگ دیگه ببافم، اینجا نخ رو قطع میکنم و میخوام با رنگ جدید ببافم. ولی اگه میخوایم کفی زیرلیوانیتون یک رنگ باشه میتونین با همین رنگ ادامه بدین. برای ادامه دادن باید بیایم داخل این فضای تک زنجیره‌ای. داخل این فضای تک زنجیره‌ای میخوایم رج 2 بافت انجام بدیم. پس من میرم داخل فضای تک زنجیره‌ای، نخ میگیرم و از روی حلقه به قلاب ردش میکنم و به اصطلاح پایه وصل یا پایه شلال میزنم. با پایه شلال میام توی فضای تک زنجیره‌ای. برای شروع رج 2 3 تا زنجیره میزنیم به عنوان یک پایه بلند و داخل همین فضا یک پایه بلند دیگه میبافیم. به این ترتیب حالا یه دونه زنجیره میزنیم، میریم توی فضای تک زنجیره بعدی و همین بافت رو تا آخر رج تکرار میکنیم. توی رج 2 ما داخل هر یک از این فضای تک زنجیره باید 2 تا پایه بلند داشته باشیم، یه دونه زنجیره. دوباره میریم داخل فضای تک زنجیره بعدی، 2 تا پایه بلند، یک زنجیره. داخل فضای بعدی
2 تا پایه بلند، 1 زنجیره. همین بافت رو تا آخر رج تکرار میکنیم. این بافت رج 2 هست و حالا من میخوام نخ رو قیچی کنم که بهتون نشون بدم. شما هم اگه خواستین 2 رنگ میبافیم به این شکل میبافیم. اینجا بستمون رو که زدیم و وصل شدیم به رج بعدی، نخ رو قیچی میکنیم، از داخل حلقه در میاریم و از همون جایی که بست زده بودیم از طرف پشت قلاب رو میاریم جلو، این نخ رو میگیریم و میبریم پشت بافت و بعد اینجا با نگهش میاریم یکم محکمش میکنیم، به این شکل میشه. و حالا این اضافه های نخ رو اینجا پشت بافت پنهانش میکنیم به این شکل. میایم این نخ رو با قلاب از بین این پایه ها این نخ رو میبریم و اینجا 2 تا زنجیره میزنیم که محکم بشه. بعد این نخ رو محکم میکشیم و این اضافه نخ رو لابلای این پایه ها میبریم که پنهان بشه به این شکل و اضافه نخ رو قیچی میکنیم. این نخ رو هم مثل همین نخ پنهانش میکنیم تا پشت کارمون هم تمیز در بیاد. حالا میریم برای اضافه کردن نخ توی رج دوم. نخ رو روی قلاب سر میندازیم و از داخل یکی از این فضای تک زنجیره میریم، نخ میگیریم، بیاریم بیرون، از روی حلقه روی قلاب ردش میکنیم و به اصطلاح بست میزنیم. بست رو که زدیم الان نخمون وصل شد. برای بافت رج 2 هم کاری که گفتم رو انجام میدیم. 3 تا زنجیره میزنیم شروع رج به عنوان یک پایه بلند. پایه بلند دوم رو هم همینجا میبافیم، بعد یه دونه زنجیره میزنیم، میریم داخل فضای بعدی و همین کار رو تکرار میکنیم تا آخر رج. 2 تا پایه بلند، یه دونه زنجیره، 2 تا پایه بلند، یه دونه زنجیره، داخل فضای تک زنجیره بعدی 2 تا پایه بلند، یه دونه زنجیره. همین کار رو تا آخر رج تکرار میکنیم. پایان رج 2 اینجا زنجیرمون که زدیم میایم توی سومین زنجیره‌ای که اول رج زدیم و پایه شلال میزنیم و وصل میشیم به رج بعدی به این شکل. الان رج 2 کامل شد. برای بافت رج 3 ما میخوایم دوباره بافت رو داخل این فضای تک زنجیره‌ای ببافیم که مابین این دسته های دوتاییمون هست. پس من دوباره شلال میزنم تا برسم به این فضای تک زنجیره‌ای. حالا رج 3 رو میخوایم شروع کنیم به بافتن. شروع رج 3 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند و 2 تا پایه بلند دیگه داخل همین فضا میبافم و یه دونه زنجیره میزنم. حالا این بافت رو تا آخر رج تکرار میکنیم. مثل رج 2 هست با این تفاوت که ما اینجا داخل فضای تک زنجیره 3 تا پایه بلند باید داشته باشیم به این شکل. پایه بلند اول، دوم و سوم. بعد یه دونه زنجیره میزنیم، میریم داخل فضای تک زنجیره بعدی و همین بافت رو دیگه تا آخر رج تکرار میکنیم. پایان رج 3 اینجا زنجیره آخر رو که زدیم میایم توی سومین زنجیره رج پایه شلال میزنیم و وصل میشیم. دیگه الان با این رنگ من کاری ندارم. اینجا نخ رو قیچی میکنم، این نخ رو در میارم، از همین جایی که بست زده بودم قلاب رو از طرف پشت میارم جلو، نخ رو میگیرم میبرم پشت بافت و به هم شکل که اینجا بهتون گفتم نخ رو پشت بافت پنهان میکنیم که پشت کارمون هم تمیز در بیاد. این میشه کفی لیوانمون. حالا میخوایم حاشیه که گلش هست رو ببافیم. برای بافت رج 4 دوباره میخوایم نخ رو سر بندازیم. به این صورت اول یه گره میزنیم، قلاب رو میبریم داخل گره و نخ رو روی قلاب سر انداختیم.
برای بافت رج 4 ما از این فضای تک زنجیره میخوایم بافت رو شروع کنیم و فرقی نمیکنه که از کجا بافت رو شروع کنیم. قلاب میبریم داخل فضای تک زنجیره و یه دونه پایه کوتاه میبافیم. اینجا با پایه کوتاه نخ رو وصل میکنیم و حالا میخوایم رج 4 رو شروع کنیم به بافتن. 5 تا زنجیره میزنیم. بعد میایم اینجا توی این پایه های بلند که دسته ستایی بود داخل این فضای تک زنجیره بافتیم، پایه وسطش از بالای پایه داخل این گندمی قلام بریم و پایه کوتاه میبافیم. بعد دوباره 5 تا زنجیره میزنیم، میایم داخل این فضای تک زنجیره‌ای و پایه کوتاه میبافیم. همین بافت دیگه تا پایان رج تکرار میکنیم. یعنی اینجا ما داخل فضای تک زنجیره پای کوتاه رو که بافتیم 5 تا زنجیره میزنیم، میایم بالای این پایه وسط از این دسته ستاییمون و داخل گندمیش یک پایه کوتاه میبافیم. بعد دوباره 5 تا زنجیره میزنیم، داخل فضای تک زنجیره‌ای یک پایه کوتاه، دوباره 5 زنجیره داخل این پایه وسط داخل گندمیش یک پایه کوتاه و همین بافت دیگه به همین ترتیب تا پایان رج تکرار میکنیم. پایان رج اینجا آخرین پایه کوتاه رو که توی این پایه وسط از این دسته ستایی بافتیم میایم 5 تا زنجیره میزنیم و میایم روی این اولین پایه کوتاهی که اول رج زدیم وصل میزنیم یا پایه شلال میزنیم و وصل میشیم به رج 5. رج 5 میخوایم بافت داخل این فضای 5 زنجیره شروع کنیم. پس من داخل این فضای 5 زنجیره یک پایه کوتاه میبافم، بعد 3 تا زنجیره میزنم و باید 4 تا پایه بلند داشته باشیم که مابینشون یک زنجیره بخوره. پس پایه اول یه زنجیره، پایه دوم یه زنجیره، پایه سوم یه زنجیره و اینم پایه چهارم. پایه چهارم رو که بافتیم بعد میایم 3 تا زنجیره میزنیم قرینه اول بافتمون و یه دونه پایه کوتاه توی همین فضا میبافیم به این شکل و میریم داخل فضای 5 زنجیره بعدی یه دونه پایه کوتاه میبافیم، بعد 7 تا زنجیره میزنیم 1 2 3 4 5 6 و 7. بعد میایم از این پایین میشماریم 1 2 3 4. زنجیره چهارم قلاب رو میبریم داخلش و پایه شلال میزنیم به این شکل و در اصل اینجا ما الان یه دونه پیکوت زدیم. بعد دوباره 3 تا زنجیره میزنیم، میایم داخل فضای تک زنجیره‌ای یه دونه پایه کوتاه میبافیم به این شکل. همین بافت رو دیگه تا آخر رج تکرار میکنیم. یک در میون توی فضای 5 زنجیره اول این بافت رو تکرار میکنیم، فضای 5 زنجیره دوم این بافت تکرار میشه. من یه بار دیگه بهتون نشون بدم که به چه صورت هست. داخل فضای 5 زنجیره یک پایه کوتاه میبافم، بعد 3 تا زنجیره میزنم و میایم 4 تا پایه بلند میبافیم که مابینشون یک زنجیره میخوره. پای بلند سوم اینم زنجیرهش و پای بلند چهارم رو که بافتیم 3 تا زنجیره میزنیم داخل همین فضا یک پایه کوتاه میبافیم. میریم داخل فضای 5 زنجیره بعدی یک پایه کوتاه 7 تا زنجیره 4 5 6 7 از پایین میشماریم 1 2 3 4. توی زنجیره چهارم بس میزنیم، بعد دوباره 3 تا زنجیره میزنیم و داخل فضای 5 زنجیره پای کوتاه میبافیم. همین بافت رو دیگه تا پایان رج تکرار میکنیم. خب من این بافت رو تا آخر رج تکرار کردم. آخرین 5 زنجیره که داریم باید این بافتی باشه که زنجیره و پیکوت داره و پای کوتاه رو که داخل این پایه میزدیم همیشه این دفعه میایم پای کوتاه رو داخل
زنجیره که زدیم بعد میایم داخل این اولین پای کوتاهی که توی این فضای پنج زنجیره اولمون زدیم بست میزنیم و نخ رو قیچی میکنیم و مثل همون اول ویدیو که بهتون گفتم اینو میبریم پشت باف و اینجا مابین نخها پنهانش میکنیم. بریم برای بافت گل ها. برای بافت گل فقط با این قسمت ها که بافت پایه هست کار داریم و برای شروع باید بافت رو میخوایم توی این رشت قسمت های بین این پای بلندا انجام بدیم و این نخو که روی قلاب سر می‌اندازین یکم بلند نگه دارین چون آخر کار بهش نیاز داریم. پس مهم نیست که از کجا شروع میکنید، از هر جایی که دوست دارید شروع میکنید. قلاب میبریم داخل این فضا، با پایه شلال نخ رو وصل میکنیم. میخوایم بافت پاپکورنی ببافیم. اول 2 تا زنجیره میزنیم که قد نخمون بلند باشه. این 2 تا زنجیره داخل بافتمون حساب نمیشه. بافت پاپکورنی رو میخوایم با 4 تا پای بلند ببافیم. به این شکل 4 تا پای بلند داخل این فضا میبافیم. 2 3 4. بعد این نخو بلند میکنیم، میایم از اولین پایه قلاب از جلوی باف میبریم پشت باف، این نخ رو میگیریم میاریم بیرون. به این شکل الان پایه پاپکورنی ما با 4 تا پای بلند کامل شد. یه دونه زنجیره میزنیم به این فضای بعدی، این قسمت دوباره پایه پاپکورنی میبافیم. توی این قسمت ما باید 5 تا پایه پاپکورنی داخل این فضای تک زنجیره ما بین پای بلندها داشته باشیم. 4 تا پای بلند رو که بافتم، از پایه اول این نخ رو میگیرم میارم بیرون و پایه ها جمع میشه. یه دونه زنجیره میزنم و به همین ترتیب این بافت رو تا آخر تکرار میکنیم. من الان 2 تا بافتم، 3 تای دیگه باید ببافم که بشه 5 تا. یه دونه دیگه با هم میبافیم، 2 پای بلند، 3 پای بلند و اینم پای بلند 4. از پایه اول این نخ رو میگیرم میکشم و پایه ها جمع میشه. یه دونه زنجیره میزنم میرم برای بافت پایه بعدی. خب الان ببینیم من این قسمت 5 تا پایه پاپکورنی دارم. حالا میخوایم اینجا به این شکل جمعش کنیم و ادامه باف رو داشته باشیم. برای ادامه باف میخوایم ما بافت رو داخل این تک زنجیره که بین پایه های پاپکورنی زدیم داشته باشیم. خب ببینیم من بافت رو تا این آخر که بافتم، حالا برمیگردم به این شکل، میام پشت بافت روی اولین زنجیره‌ای که بعد از اولین پای پاپکورن بافت زدیم به این شکل پایه شلال میزنم و اینو وصل میکنم. بعد یه دونه زنجیره میزنم. حالا میایم اینجا داخل این فضا میخوایم بافت انجام بدیم. داخل این فضا یک بست میزنم، بعد 2 تا زنجیره میزنم. این زنجیره جزء بافت ما حساب نمیشه. حالا میخوایم توی این قسمت ها بافت انجام بدیم. یه دونه پایه بلند میبافیم، بعد 3 تا زنجیره میزنیم و حالا میایم روی همین پایه بلندی که الان بافتیم به این شکل که ببینید قلاب میره پشت پایه، پایه میاد روی قلاب و نخ میگیریم و پایه کوتاه میبافیم. به این شکل دوباره یه دونه پایه بلند توی این فضا میبافیم، 3 تا زنجیره میزنیم و میایم روی همین پایه بلندی که الان بافتیم پایه کوتاه میبافیم. همین رو دیگه تا آخر باید تکرار کنیم داخل این فضاها که ما بین پایه های پاپکورنی هستن. یه دونه پایه بلند، 3 تا زنجیره، بعد روی این پایه که الان بافتیم پایه کوتاه میبافیم. دوباره یه دونه پایه بلند، 3 تا زنجیره، روی همین پایه بلندی که الان بافتیم پایه کوتاه میبافیم. همین بافت رو تا آخر تکرار میکنیم تا به اینجا برسیم.
خب تا این آخر که بافتمون رو انجام دادیم رسیدیم به اول بافتمون. اینجا پای کوتاه رو که روی این پای بلند آخر زدیم، حالا میایم این قسمت بست میزنیم و وصلش میکنیم. بعد نخ رو قیچی میکنیم، از همون جایی که بست زدیم میبریم پشت بافت. ببینید حالا میاریم اینجا پنهانش میکنیم. اینجا الان روی بافتمونه، ما اینو میاریم این طرف و پنهانش میکنیم. بعد هم حالا اینجا ببینید یکم بازه، با این نخی که اول بافت داشتیم گفتم که اضافه بگیرید، میایم از داخل این فضا میگیریم و بست میزنیم و وصل میکنیم. به این شکل میشه. ببینید این گل ما الان کامل شد و درست شد. میتونید اینجا به جای پایه پاپکورنی پایه پفکی هم بزنید. بعد دیگه همین تا آخر بافتمون روی این قسمت هایی که بافت پایه هست گل میبافیم و بافتمون کامل میشه. به این قسمت ها دیگه کاری نداریم. اینم از پایان کار که میبینید چقدر زیبا شده. امیدوارم که دوستش داشته باشید، ببافید و عکسشو به منم نشون بدید. موفق باشید. خدا نگهدار.